به نام یگان آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تاروخ هستم و قراره در این ویدیو در رابطه با خارج شدن از یک رابطه سمی، یک رابطه آزاردهنده صحبت کنم. رابطه‌ای که قطعاً ممکنه خیلی از شماهایی که الان دارید این ویدیو رو میبینید درگیرش باشید و نمیدونید که واقعاً باید چه کار کنید. چرا اصلا درگیر این رابطه هستید؟ چرا اصلا زندگیتون رو دارید توی این رابطه هدر میدید در حالی که میدونید طرف مقابلتون هیچ گونه تغییری نمیکنه، هیچ عشق بیشتری قرار نیست بهتون بده، در حالی که هر تلاشی میکنید برای ایجاد یک رابطه بهتر، اما احساس میکنید که دارید به بن‌بست میخورید و حتی طرف مقابلتون بیشتر آزارتون میده و بیشتر از شما فاصله میگیره. تا انتهای این ویدیو با من باشید تا در رابطه با این موضوع صحبت کنم. وقتی که توی یک رابطه سمی هستید، شما نمیتونید به هیچ جایی برسید تا وقتی که میخواید این رابطه رو برای خودتون حفظ کنید. زندگی شما در حال هدر رفتن هست. گاهی وقتا احساس پوچی میکنید، احساس میکنید که همه درها به خاطر حضورتون توی اون رابطه سمی به روتون بسته شده. و خیلی وقتها حتی شما حاضر شدید که خودتون رو فریب بدید، خودتون رو گول بزنید که نه، طرف مقابل من ممکنه یه روزی تغییر کنه. اما باید اینو بهتون بگم که انسان‌ها زمانی تغییر میکنن که خودشون بخوان و شما هیچ وقت نمیتونید اون شخص رو تغییر بدید مگر اینکه طرف مقابلتون برای رابطش ارزش قائل باشه و شما رو دوست داشته باشه. گاهی وقتا توی رابطتون درگیر شخصی میشید که بله، ممکنه شما رو دوست داشته باشه، ابراز عشق و علاقه به شما بکنه، ولی آسیب‌هایی که داره توی اون رابطه به شما میزنه خیلی فراتر از چیزی هست که بتونید اون رابطه رو کنترل کنید و یا توی اون رابطه بمونید. رابطه‌ای که اگر قرار بود درست بشه، قطعاً یه نشونه های از اون رفتار طرف مقابلتون میدیدید. اما زمانی که شما هیچ نشونه ای از تغییر طرف مقابلتون نمیبینید، زمانی که میبینید حتی حاضرید به خاطر طرف مقابلتون شما از خودتون بگذرید، از خواسته هاتون بگذرید، بعد به جای اینکه اون شخص تغییر کنه، تغییر که نمیکنه، هیچ روز به روز رفتارش بدتر و زننده تر میشه. رابطه‌ای هستش که موندنتون توی اون رابطه فقط باعث از بین رفتن عمر گرانبهای شما و رویاهای شما میشه. شما توی رابطه‌ای موندی که طرف مقابلت یا خودشیفته است، یا خودخواهه، یا یه انسان سنگدله که مدام به شکل‌های مختلف میخواد شما رو آزار بده و قلب شما رو بشکنه و هر چقدر که تحمل میکنید اما هیچ نتیجه‌ای نداره و شما میتونید اون لحظه به جای اینکه درگیر اون رابطه باشید، خودتون رو نجات بدید، یک زندگی رو نجات بدید و اون زندگی خودتونه. یادتون باشه هیچ کس ارزشمندتر از خودتون نیست، چون زمانی که شما به خودتون عشق بدید، عشق بورزید، مطمئن باشید که میتونید یک رابطه خوب رو تجربه کنید. اما زمانی که تمام عشقت رو، تمام انرژیت رو، تمام نگاهت رو معطوف میکنی به طرف مقابلت و طرف مقابلت هیچ تغییری نمیخواد بکنه، عمر شما هدر میره. و این آدمهای سمی، آدمهایی هستن که به شما نشون دادن لایق محبت شما نیستن، به شما نشون دادن انقدر خودخواه هستن که فقط خواسته های خودشون براشون مهمه. به شما نشون دادن که شما از 1 به 10 حتی نمره 10 زندگیشون نیستید. این آدما به شما نشون دادن که شما لایق یک زندگی بهترید. چرا؟ چون با رفتارهای بدی که با شما کردن، شما فهمیدید که هر چقدر تلاش کنید، هر چقدر خوبی داشته باشید،
اون آدم روز به روز بدتر میشه. پس وقتی که این شخص اینجوری داره خودش رو برای شما بیان میکنه، برای شما عیان میکنه، چرا توی این رابطه موندید؟ چرا اجازه میدید تحقیر شید؟ چرا اجازه میدید خرد شید؟ ممکنه برای بعضی از شما عزیزان این سوال پیش بیاد که این ویدئوی تو رو یا مربوط به خانم هاست یا مربوط به آقایون هم هست. این ویدئو جنسیت توش مطرح نیست. مردی توی رابطهش درگیر یک زن میشه که شکاکه، یک زن میشه که مدام داره غر میزنه، یک زن میشه که مدام داره بهش بی احترامی میکنه، نیازهای اون مرد رو نمیبینه، احساس اون مرد رو نمیبینه. زمانی که اون مرد میاد خونه دلش میخواد توی اون خونه آرامش داشته باشه، آرامشی رو دریافت نمیکنه، حس راحتی نداره. حس میکنه جلوی همجنسهای خودش طرف مقابلش مدام داره تحقیرش میکنه، داره سطحش رو میکشه پایین. مردی که داره خیانت میبینه که متاسفانه ما داریم میبینیم مردهایی رو که از طرف مقابلشون دارن خیانت میبینن، در حالی که خودشون دارن به طرف مقابلشون با عشق رفتار میکنن و سعی میکنن نیازهای اون شخص رو به شکلهای مختلف رفع کنن. این مرد درگیر رابطه سمیه. از طرفی مهربانویی که توی رابطه‌ای هست که طرف مقابلش نه بهش محبت میکنه، نه بهش احترام میذاره، نه توجه به نیازهاش داره، نیازهای مالیشو برطرف نمیکنه. مهربانوهایی که دوش به دوشه طرف مقابلشون دارن کار میکنن، اما اون شخص به عنوان وظیفه کار طرف مقابلش رو داره میبینه و توی کارهای خونه سعی نمیکنه یه جاهایی همراهیش کنه، یه جاهایی به زبون نمیاره که ازش تشکر کنه به خاطر بودنش توی اون رابطه. مهربانوهایی که دست روشون بلند میشه، بهشون فحاشی میشه، بهشون خیانت میشه، درگیر شخص خودشیفته هستن. طرف مقابلشون هر جوری که دلش بخواد زندگی میکنه، رفتار میکنه، بیرون میره، توی خیابون میره، برای تفریحهای خودش وقت میذاره، اما وقتی که میبینه همسرش یا پارتنرش دلش میخواد یه مسافرت بره، دلش میخواد 1 ساعت بره با همسرش قدم بزنه، با شوهرش قدم بزنه، دلش میخواد با شوهرش خونه یکی از فامیل ها بره و بعد اون پشتش رو خالی میکنه، این مهربانوها درگیر رابطه سمیه. و وقتی که شما درگیر یک شخص سمی میشید باید اون شخص رو رها کنید. نه از سر این که میخوای اون شخص رو رها کنی که اذیتش کنی، که آزارش بدی، نه، چون تو لایق زندگی خوب هستی، چون تو قطعاً میتونی یک رابطه خوب رو تجربه کنی، چون وقتی که درگیر رابطه با شخصی هستی که هیچ گونه توجهی به تو نمیده و این همه تو رو آزارت میده، فقط زندگی تو، عمرت رو داری هدر میدی. شما تلاش کردید، شما کاری کردید که نسخه بهتری در مقابل اون چیزی که قبلا بودید برای پارتنرتون باشید. شما تلاش کردید یه جاهایی از خواسته هاتون بگذرید، از حقتون بگذرید. گفتید درست میشه، تغییر میکنه، اما هیچ تغییری نکرد. پس میخوای بمونی برای چی؟ میخوای بمونی تو سرت بزنن؟ ما الان توی جامعه‌ای داریم زندگی میکنیم که مردم روز به روز دارن آگاهتر میشن. شاید یکی الان براش این ذهنیت پیش بیاد که خب رویا تو داری اینجوری میگی که خیلی راحت آدم از زندگیش بگذره، طلاق بگیره یا غیره و غیره. نه، تا جایی که میتونید تلاش کنید برای ساختن رابطتون، اما از یه جایی به بعد اگر میبینید طرف مقابلتون یه آدم سمیه و اصلاً توجهی به شما نداره و با کسی داری زندگی میکنی که حس میکنی توی قفسی، چرا به این رابطه ادامه بدی؟ چرا اینقدر خودت رو کم میبینی؟ این آدم مال زندگی تو نیست. این آدم اصلا اومده یه سری درس‌ها به تو بده. این آدم اومده یه سری دردها رو به تو بده که تو رشد کنی. اینجوری بهش نگاه کن. بیا از بعد مثبت بهش نگاه کن. توی یکی از ویدیوها من گفتم، در رابطه با همین مسئله صحبت کردم. هدر دادی تا الان، از حالا به بعد رو هدر نده.
این آدم آدمی بود که برای تو خوب نبود، اما برای دیگران بهترین بود. اون آدم سمیه. آدمی که به به و چهچهش و بگو و بخندش و تفریحش مال دیگرانه، اما زمانی که میاد توی خونه سرتون نق میزنه، وقتی که با تو هست مدام داره غر میزنه، مدام داره تو رو اذیت میکنه، توی رابطه با تو قرار میگیره، تو رو تحقیر میکنه، این آدم لایق تو نیست. باید بذاری بره سراغ همونایی که فکر میکنه براشون خوبن. و از طرفی چرا باید رابطه سمی رو ازش فاصله بگیری و از اون رابطه بیای بیرون؟ یه وقتهایی ما انقدر خوبیم، انقدر محبت میکنیم، انقدر عشق میورزیم که طرف مقابلمون یه جورایی کاملا اشباح میشه و فکر میکنه که من همیشه این عشق رو دریافت میکنم، هر کاری هم بکنم جیکش در نمیاد. اونجاست که تو باید از این رابطه بیای بیرون یا از اون شخص فاصله بگیری. چرا؟ هم به اون آدم فضا میدی که به خودش بیاد، بیدار بشه. اگر بیدار شد، اگر به خودش اومد و خواست اون مشکلات رو برطرف کنه، اون رفتارهای اشتباهش رو جبران کنه، چرا که نه؟ کسی هست که به هر حال دوستش داشتی و به خاطر علاقه‌ای که بهش داشتی تلاش میکردی که این زندگی رو هر جوری شده حفظ کنی. پس وقتی که میبینی تغییر میکنه به خاطر فضایی که بهش دادی، قطعا خیلی خوبه که بخوای بپذیریش. اما یه وقت میبینی فضا بهش دادی و اون تغییر نکرد. اون موقع است که دیگه اصلا خودت به این نقطه میرسی که چقدر خوبه الان که نیست. چقدر حالم بهتره. دلت میخواد توی تنهایی خودت باشی، دلت میخواد توی خلوت خودت باشی و دلت میخواد تازه بیفتی دنبال اهدافی که توی زندگیت داری، به هدفات برسی، برای هدفات برنامه ریزی کنی. و این یک نکته رو به تو میگه: آینده تو خیلی مهمتر از دردیه که الان داری میکشی. اگه الان میترسی که اگر نباشه ممکنه من یه جا کم بیارم، ممکنه اینجوری بشم، ممکنه اذیت بشم، از دوریش مدام بخوام اشک بریزم، تحمل دوریشی نداشته باشم و خیلی چیزهای دیگه، و هی ادامه میدی. میخوای همینجوری رابطه بره جلو، اما داری چه کار میکنی؟ داری آینده خودت رو تباه میکنی. پس نباید آینده خودت رو از دست بدی به خاطر یه آدم سمی. اونی که دروغ میگه، اونی که تهمت میزنه، اونی که خیانت میکنه، اونی که رفتار بد باهات داره، اونی که قدر تو رو نمیدونه، اونی که مدام برای تو خلأ ایجاد میکنه، اونی که هیچ جای زندگیش به تو توجه نمیکنه، این آدم مال زندگی تو نیست. این آدم حقش نیست که توی زندگی تو باشه. این آدم لایق داشتن تو نیست. و اینو یادت باشه، تو خیلی قوی هستی، تو خیلی قدرتمندی. اگر ضعیف شدی، اگر احساس میکنی خیلی کم آوردی، اگر حس میکنی پژمرده شدی، همه اینا به این دلیله که اون این کار رو با تو کرده. چون تو هر چی انرژی تو وجودت داشتی، همه انرژیت رو گذاشتی برای اون. چون تو خودت رو برای اون گذاشتی، خودت رو وقف اون آدم کردی. انرژیت رفته، الان مال اونه. من گفتم توی ویدیوهای قبل در رابطه با این مسائل خیلی صحبت شده. عزیزای دلی که ویدیوهای قبل رو دیدن میدونن. شما زمانی که با یکی وارد رابطه میشی، تار اتریت بهش وصل میشه. زمانی که سکس داری با شخصی، تار اتریت خیلی قوی‌تر و قدرتمندتر بهش وصل میشه. و بعد حالا که این آدم رو دوستش داری و مدام درگیر نگه داشتن اون آدمی، مگه میشه انرژی خاری نکنه از تو؟ پس بگیرین این انرژی رو. این انرژی رو از آدمی که لایق عشق و محبت تو نیست پس بگیر. از آدمی که مدام داره تو رو تحقیر میکنه پس بگیر. تو ارزشمندی، تو معجزه خدایی. خدا خیلی دوست داره. اما زمانی کائنات و جهان هستی به تو جواب میده که ببینه اول تو عاشق خودت هستی. تا وقتی که من خودم رو دوست نداشته باشم، دیگران هم منو دوست ندارن. تا وقتی که من به خودم عشق نورزم، کسی به من عشق نمیورزه.
اما وقتی که یکی وارد رابطه با من بشه، ببینه من هدفهای خودم رو دارم، برنامه‌های خودم رو دارم، به خودم عشق می‌ورزم، به خودم میرسم، به خودم بها میدم، اون آدم بهم بها میده. میگه این ارزشمند، این خودش رو دوست داره. من آدمی که این ارزش ها رو داره از دست نمیدم. وقتی که طرف مقابل ببینه مدام تو داری رشد میکنی، تو رو نمیخواد از دست بده. یکی هم هست، یکی رو داره، همه این کارا رو داره میکنه، اما باز آزارش میده. پس اون اومد به تو یه چیز رو نشون داد که تو فرشته زمین هم که باشی، من همینم. من همینم که هستم. تو همینی، پس تو مال من نیستی. من آدمی رو میخوام که مثل خودم باشه، که عشق بورزه بهم، که محبت کنه، قدرمو بدونه، دوستم داشته باشه، نه آدمی که چشمشو ببنده رو من، روی خواسته های من، روی نیازهای من. و باید بیاید چه کار کنید؟ زمانی که درگیر یک چنین رابطه سمی هستید، یک کاغذ بردارید، وسط اون کاغذ خط بکش، بشین بنویس هر خوبی که داری، هر کاری که برای این شخص کردی، همه اینا رو بنویس. حالا توی این ستون اونوری کارهایی که اون برات کرده رو بنویس، کارهایی که میکنه. خب یه وقتایی یه آدمایی توی زندگیتون میان که به هر حال خوبیهاشون سنگینی میکنه. اون آدم رو میتونی به شکل دیگه‌ای تغییرش بدی بدون اینکه خودت بخوای کاری بکنی و اون خودسازی خودته. اون شخص دیگه سمی نیست. یه سری خطاها داره، یک سری مشکلات داره، یک سری سایه ها داره که خودش هنوز با اون سایه هاش نتونسته روبرو شه. و زمانی که شما آگاه شید میتونید کمکش کنید، که در رابطه با این مسئله حتما ویدیو آماده میکنم باهاتون به اشتراک میذارم. و اگر شما هم الان سوالی توی ذهنتون هست، همینجا ویدیو رو پست کنید و بنویسید. اما وقتی که میبینی انقدر این شخص شما رو آزار داده، شما رو اذیت کرده، رفتارهای بدش انقدر داره سنگینی میکنه و خوبیهای خودت رو میبینی، پس این رابطه باید تموم بشه. خوبیهاتو حفظ کن. چرا؟ چون ما توی عصر جدیدیم، توی زمین جدیدیم. نذارید قلبتون خالی از عشق و محبت شه. بارها و بارها من دیدم ویدئوهایی که میان مثلا میخوان مشاوره بدن به شما چه کار کنی توی رابطه، چجور باشی، چجور رفتار کنی، اما فقط منفی میدن بهتون. اینجور کن، فلان کن، این رفتار بد و باهاش داشته باش، اگر بهت اینو گفت بهش بگو هری بابا و خیلی چیزهای دیگه. دیدم متاسفانه اصلا خیلی ها هستن فقط دارن تزریق‌های منفی میدن به افراد. من کاری به اون اشخاص ندارم، دارن این کار میکنن. شما میتونید انتخاب کنید ویدیوهاشون رو ببینید، میتونید انتخاب کنید ویدیوهایی که درونتون عشق و نور رو متجلی میکنه ببینید. اما یه چیز همیشه تو اولویت ما هست، این عشق و نور اول مال خودمونه. ما اینو متجلی میکنیم. کسی که دیدش میمونه کنارمون، اما کسی که هم فرکانس با ما نیست میره از زندگیمون و باید حذف شه از زندگیمون. و وقتی که تو خوبی‌هات انقدر زیاده، دنیای فراوانیه. قطعاً خدا میخواد موقعیت بهتری رو برای تو فراهم کنه، برای تو ایجاد کنه. پس این رابطه سمی رو حذفش کن. از این رابطه سمی خارج شو. عزیزای دلم، اگر سوالی دارید حتما برام بنویسید. ویدیو رو اگر لایک نکردید لایک کنید. هستن کسایی که مثل شما این مشکلات رو ممکنه داشته باشن، حتی میشناسید اشخاصی رو که درگیر رابطه سمی هستن، میتونید این ویدیو رو باهاشون به اشتراک بذارید، شیر کنید، بفرستید برای عزیزانتون. و فقط یه چیز بهتون میگم، تو بهترینی، تو زیباترینی، تو لایق عالی ترین رابطه و زندگی هستی. قدر خودت رو بدون و اجازه نده عمرت هدر بره. در نهایت با عشق بهت میگم که یادت نره خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.